بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستای عزیز، خوش آمدین دوباره به چینل یوتیوب Aimals IT LAB. امروز میخوایم دومین ویدیوی سیسکو CCNA لب 2 را برای شما آماده بسازم. اگر میخواین که همه ویدیوهای سیسکو CCNA لب به دسترس شما قرار بگیرد، پس چینل یوتیوب Aimals IT LAB را سابسکرایب کرده و زنگوله را فشار دهید. امروز میخوایم که باز هم ما بالای راوتر کانفیگر خود انجام بدیم. 8 مرحله را باز هم مثل ویدیوی اول که انجام داده بودیم امروز هم انجام میدیم با بعضی کمانهای جدید. خب سیسکو پکت ریسر را باز میکنیم. ضرورت به دو راوتر داریم. برای شما گفته بودیم که بلندترین راوتر را بگیرین. من اینجا هم راوتر 4331 میگیرم. راوتر دیگه هم ضرورت دارم 4331 گرفتم. حالا میخوایم که اینا را چی کنم؟ کانکت بسازم. مرحله اول یا استپ اول connect the two routers by their gigabit ethernet 0/0 interface. با اینترفیس گیگابیت 00 ما چی میکنیم؟ وصل میسازیم. پکت ریسر را باز کرده و ما از چی استفاده میکنیم؟ از کانکشن از کیبل. کیبل چی؟ البته کاپر استرایت ترو. بالا از کلیک کرده اینجا هم کلیک میکنیم، گیگابیت ایترنت 0 را انتخاب میکنیم و اینجا هم کلیک کرده گیگابیت ایترنت 0 را انتخاب کردیم. در اینجا مرحله اول ما یا استپ اول ما تطبیق شد. من همین کارها را بالای راوتر اول ما انجام میتونم. به خاطر تمرین بیشترتون شما همین کار بالای راوتر دوم هم انجام بدین. ما در این قسمت آمده ایرا اولا ما راوتر 1 میسازم و ایرا هم راوتر 2 R2. استپ اول ما تکمیل شد. استپ دوم set the hostname of each router according to the network diagram R1 and R2. ما در این قسمت خوی R1 و R2 ساختم، اما حالا ما میخوایم که کمان لاین چی کنم میره یعنی از سیل آی میره R1 بسازم، هاستنیمش با R1 تبدیل بکنم. آمده در اینجا ما دبل کلیک میکنم و بالای سیل آی کلیک کرده. در اینجا که شما کلیک میکنین آیا میخواین که به شکل دیالوگ کار بکنین؟ من میگم نه خیر، به شکل کمان لاین کار میکنم. انتر میکنم. راوتر آمد، یوزر مود آمد. در ویدیو اول هم گفته بودیم که اگر این علامه آمد، علامه چی هست؟ یوزر مود است. ما انیبل نوشته میکنم، انتر کردم، داخل چی شدم؟ انیبل مود یا پریویلیج مود شدم که به علامه 8 در قسمت برای شما آمد. میخوایم که راوتر را چی کنم؟ با R1 تبدیل بکنم. باید در کجا بریم؟ در گلوبال مود بریم. نوشته میکنم که کانف تبا میزنم که کانفیگر مکمل بیاد، تی آر تبا میزنم، ترمینال آمد مکمل. انتر میکنم. در چی شد؟ در گلوبال مود آمدیم. حال نوشته میکنم که هاست نیم به نام R1 انتر میکنم. راوتر به نام چی تبدیل شد؟ به نام R1 تبدیل شد. این استپ هم تکمیل شد. حالا میم استپ بعدی set the enable password of each router to Cisco. امی راوتری که هسته ما ورد چی میکنیم؟ به نام سیسکو میتیم. پاسورد درش میتیم به نام چی؟ به نام سیسکو. اینجا هم در گلوبال مود آمده نوشته میکنیم که enable password به نام چی؟ به نام سیسکو و انتر میکنیم. پاسورد به نام چی دادیم؟ به نام سیسکو. این استپ هم تکمیل شد. استپ بعدی ما set the enable secret of each router to CCNA. حالا ما در این قسمت میخوایم برای شما بگویم که یکی ما پاسورد داریم، پاسوردی که بسیار به شکل ساده میتیم سیسکو، و یکی هم به سیکرت پاسورد داریم. فرق بین اینا چی هسته؟ اگر ما از پاسورد یعنی از سیکرت استفاده نکنم، از این آپشن استفاده بکنم، از انیبل پاسورد استفاده بکنم، این که هسته کلین تکست هسته، یعنی متن ما رو نشان میده تا که وقتی که ما چی نکنیم انکریپتش نکنیم. اما اگر من از سیکرت استفاده بکنم ضرورت به انکریپت ندارم، خودش اتوماتیک چی میشه؟ انکریپت میشه. ببینین اگر ما در این قسمت بیایم بگیم که دو شو رانینگ و انتر میکنم، رانینگ کانفیگریشن زدم، ببینین که با ما انیبل پاسورد سیسکو آورد، این رو با ما انکریپت نکرده. اما وقتی که اگر ما از انیبل سیکرت پاسورد استفاده بکنم او رو اتومات با ما چی میسازه؟ انکریپت میسازه. نوشته میکنم که enable secret. خب enable
سیکرت برش میتونم یک پاسورد به نام چی؟ به نام CCNA و انتر میکنم. حالا ببین اگر ما بگیم که دو شو رنینگ کانفیگریشن انتر میکنم، انیبل سیکرت که هسته پاسوردش به ما چی کرده؟ انکریپت ساخته. این 5 قسمت منظورش چی هسته؟ MD5 هسته. MD5. خب ببینین فرق سیکرت پاسورد با پاسورد خالی در چی بود؟ پاسورد خالی با ما کلین تکست است، یعنی متنش نشان میده تا خود ما او را انکریپت نکنیم. اما اگر شما از سیکرت استفاده بکنین برای شما اتومات چی میکنه؟ متنتون چی میکنه؟ انکریپت ببخشید پاسوردتون انکریپت میسازه. حالا به نظرتون اگر ما در مود اول برم انتر اگزیت میشم، در اینجا آمده من انیبل نوشته میکنم کدام پاسورد بزنم که من داخل راوتر خود شوم. اگر من نوشته کنم که سیسکو وارد نشدم، باید چی کنم؟ از سیکرت وارد بکنم CCNA. من وارد شدم. گپ بسیار مهم که شما نمیتونین که همزمان میتونین که از از پاسورد ساده استفاده کنین، هم از سیکرت پاسورد استفاده کنین. اما فرقش در چی است؟ اگر ما از سیکرت استفاده بکنیم پاسورد اول ما که هسته به کار نمیه، هیچ از او را قبول نمیکنه. پاسورد سیکرت تون باید بزنین و همزمان پاسورد سیکرت تون و پاسورد اولتون که هسته که میتین همزمان باید یکسان نباشه چون قبول نمیکنه. استپ بعدی هم تکمیل شد. من چی کردم؟ سیکرت پاسورد دادم به نام CCNA. حالا رفتیم exit back to exec mode and try to enter privilege exit mode. which password do you have to use؟ این هم تطبیق کردم. پاسورد اول زدم قبول نکرد، اما پاسورد سیکرت زدم قبول کرد. view the running configuration when of the password is encrypted. این هم در این قسمت من انجام برای شما دادم که کدام پاسورد ما چی شده؟ انکریپت شده. که البته از ما چی شده بود؟ سیکرت ما اتومات انکریپت شده بود، اما پاسورد ساده که ما داده بودیم انکریپت نشده بود. enable password encryption on the routers and view the running configuration what has changed. حالا من چی کار میکنم؟ او را هم انکریپت میسازم. در کجا میرم؟ خب در گلوبال مود میخوایم برم، در نوشته میکنم که conf تبا میزنم و ترمینال انتر میکنم. در این قسمت اومد. حالا ما وقتی که میخواستیم پاسورد اول خود انکریپت بسازیم نوشته میکنم در گلوبال مود سروایس پاسورد تبا میزنم انکریپشن و انتر. حالا اگر نوشته بکنم دو شو رنینگ انتر، هم پاسورد ساده ما را انکریپت ساخت و هم پاسورد سیکرت ما اتومات خودش چی بود؟ انکریپت برای ما شما شده بود. حالا اگر شما برین اگزیت شوین در این قسمت بک برین و باز هم اگزیت شوین بک برین انیبل انتر بکنین، باز هم تکرار میکنم پاسورد سیکرت از شما میخواد CCNA انتر قبول کرد. من این را میخوایم که ذخیره بسازم. چطور میتونیم که ما شما فایل های خود چی کنیم؟ ذخیره بسازیم. شما میتونید که از دو طریقه ذخیره بسازین. طریقه اولش که هسته شما نوشته میکنین که کاپی تبا میزنین خودش اتومات میایه کاپی رنینگ کانفیگ. ببینین تبا که زدین اتومات شد انتخاب شد. استارت تبا بزنین استارت اپ کانفیگ و انتر میکنین. میگه دستینیشن فایل نیم استارت اپ کانفیگ. بله انتر میکنم. تنظیمات چی شد؟ ذخیره شد. حالا اگر ما برم ریلود کنم، ریلود چی کار میکنه؟ منظورش ریستارت است. خب قبل از اینکه من ریلود کنم طریقه دومشون براش میتونین که این قدر کد طولانی رو شما نوشته بکنین کاپی رنینگ کانفیگ استارت اپ، و یا هم میتونین که بسیار ساده شما نوشته کنین چی؟ رایت که نوشته کردین یه هم کارش چی هسته؟ کارش سیف کردن است. حالا من راوتر رو میخوایم ریستارت بکنم. به خاطر ریستارت شما نوشته میکنین که چی؟ ریلود انتر میکنین. در صورت که انتر کردین حالا منتظر نباشیم که سر همین راوتر ما چی شوه؟ ریستارت شوه. و راوتر فیزیکی شما که هسته میتونین که شما بتنش بزنین خاموش بکنین. در این قسمت کانفیگر ببخشید در قسمت فیزیکالش مین اینی بتن آف میکنین پس دوباره آنش میکنین ریلود میشه. حالا ببینین کل پسورد چی شد؟ ذخیره شده. ما انیبل پاسورد پیش ما اگر نوشته کنم که سیسکو قبول نداره، CCNA قبول داره. این هم درس امروز ما. اگر ویدیو مورد پسند شما قرار گرفت
پس ویدیو را لایک کرده و چینل یوتیوب ایمالز آیتی لب را سابسکرایب بکنین و زنگوله را فشار دهید تا همه ویدیوها آن تایم به دسترس شما قرار بگیرد.